Now, I want you guys to pay attention because there's going to be guys on the street like this size or bigger. شما میگن شاید دیگه مثل اشخاص یا اینه قسم آدم قوی را دستر سرکان ببینید دستر سرکان ببینید Watch what he does to me. آدم خاطر میگم من امروز شما رو نشان میدم که این چه قسم سلمان برام خدمت نشان میده که ما با شما یاد بگیریم شما بکنید And watch what I try to do to him. جالب میگه چیزی که ما مقصد ما میکنیم اینجا خب شما متوجه Okay? بکنید Okay. Oh my God. ببینید